تا حالا به این فکر کردید که آخرای عمرمون وقتی که به پایان زندگی نزدیک شدیم بیشتر از همه در مورد چه چیزهایی حسرت می‌خوریم؟ مارک تواین نویسنده معروفی هست که در این مورد مطلب بسیار بسیار آموزنده‌ای رو به ما گفته. دو تا حسرت بزرگ در اواخر عمرمون خواهیم داشت که اگه زودتر این موارد رو بدونیم احتمالاً در آینده این حسرت‌ها رو نخواهیم داشت. در این ویدیو درس‌های بسیار مهم از مارک تواین رو خواهیم دید. درس اول: در زندگی دو روز مهم وجود دارد: روز تولد و روزی که متوجه می‌شوید چرا به دنیا آمدید. هیچ وقت با افراد احمق بحث نکنید، چون آنها شما را تا سطح خودشان پایین می‌کشند و سپس با تجربه‌ای که دارند شما را شکست می‌دهند. مارک تواین نویسنده مشهور آمریکایی به خاطر نثر طنزآمیز و تیزهوشانه‌ای که داشت به شدت مشهور شد. او در طول دوران زندگیش با افرادی مواجه می‌شد که به شدت از آثار و عقاید او انتقاد می‌کردند. در یکی از این موارد فردی تلاش کرد تا با مارک تواین وارد بحث بشه و نظرات تند و بی‌پایه و اساسی رو درباره آثارش مطرح کرد. تواین در اون موقعیت به جای اینکه وارد بحث بی‌نتیجه بشه، با خنده به اون آدم گفت: هرگز با فردی که از نردبان عقل بالا نمی رود وارد جدال نشو. او تو را تا سطح خودش پایین می کشد و آنجا به خوبی می داند چگونه تو را شکست دهد. این جمله نشون دهنده فهم مارک تواین از بیفایده بودن بحث با افراد غیر منطقی بود. در یه درس دیگه او میگه از افرادی که سعی میکنند رؤیاهایتان را کوچک کنند دوری کنید. افراد کوچک همیشه این کار را انجام میدهند، اما افراد بزرگ شما را تشویق میکنند تا به انسانی بزرگ تبدیل شوید. جیمز دایسن سالها پیش تصمیم گرفت که یه جاروبرقی بدون کیسه با مکش قوی‌تر و کارآمدتر بسازه. در اون زمان بازار جاروبرقی به شدت توسط برندهای بزرگ و قدیمی کنترل میشد و کسی به تغییر در این فناوری ساده و سنتی باور نداشت. دایسن با پشتکار فوق‌العاده‌ای که داشت بیش از 5000 نمونه اولیه از جاروبرقی خودش رو ساخت که در بیشتر مواقع هم با شکست مواجه شدند. او در طول این فرایند با مشکلات مالی بسیار شدیدی روبرو شده بود و همچنین دوستانش هم ازش هیچ حمایتی نمی‌کردند. بسیاری از افرادی که او رو میشناختند به او توصیه کردند که این پروژه رو رها کن و مسیرهای ساده تری برای موفقیت انتخاب کن. اما دایسن تصمیمش رو گرفته بود. او به انتقادات و شک‌هایی که اطرافیان در دلش مینداختن اصلاً توجهی نکرد و رؤیای خودش رو دنبال کرد. در نهایت تلاش‌های بی‌وقفه دایسن نتیجه داد و او جاروبرقی بدون کیسه اختراع کرد که با طراحی و عملکرد عالی به بازار عرضه شد و تبدیل به یکی از موفق ترین محصولات خانگی دنیا شد. مارک تواین میگه اگر سگ گرسنه‌ای رو پیدا کنید و او رو سیر کنید، او به شما حمله نخواهد کرد. این تفاوت اصلی بین انسان و سگ است. شجاعت یعنی توانایی مقابله با ترس و تسلط بر ترس، نه اینکه ترس را نداشته باشید. زندگی کنید طوری که در هر لحظه آماده مرگ باشید. عصبانیت مانند اسید است. به طور ناگهانی ممکن است همه چیز را نابود کند. مایکل جکسون در اوج شهرت و موفقیتش در دهه‌های 1980 و 1990 همیشه به عنوان یک هنرمند بی‌نظیر شناخته میشد، اما او در پشت درهای بسته با مشکلات شخصی زیادی دست و پنجه نرم می‌کرد. یکی از بزرگترین مشکلات او عصبانیت‌های شدید و ناتوانی در مدیریت احساساتش بود. او همیشه در تلاش بود تا از این احساسات درونی خودش عبور کنه، اما در برخی مواقع این عصبانیت‌ها به طور ناگهانی و بدون هشدار بیرون می‌زدند. در یکی از مشهورترین حوادث زندگی او، مایکل جکسون در حین ضبط آلبوم بد با یکی از تهیه کنندگان موسیقی به نام کویسی جونز دچار مشاجره شد. این دعوا به حدی شدت پیدا کرد که در نهایت کویسی جونز از پروژه کلاً کنار کشید و رابطه اونها به شدت آسیب دید. مایکل بعدها اعتراف کرد که عصبانیت بی‌دلیل و ناگهانیش
باعث از دست دادن یکی از مهمترین همکارانش شده که میتونستن به موفقیت‌های بیشتری در کنار همدیگه دست پیدا کنن. در یکی دیگه از حوادث معروف زندگی مایکل، او به دلیل عصبانیت در مقابل خبرنگاران و رسانه‌ها رفتارهای ناشایستی از خودش نشون داد و بسیاری از روابط عمومیش رو تحت تاثیر قرار داد. او در ظاهر فردی مهربون و دلنشین به نظر می رسید. قلب مهربونی داشت، اما بعضی وقتا نمیتونست جلوی عصبانیت خودش رو بگیره و این باعث شد که در جامعه در برهه‌ای از زمان تصویری منفی از او شکل بگیره. این اتفاقات روی زندگی حرفه‌ای و شخصی مایکل جکسون تأثیرای منفی زیادی گذاشت. او بعدها در مصاحبه‌هایی بیان کرد که در اون زمان نتونسته بوده جلوی عصبانیت خودش رو بگیره. مارک توین در یک جمله معروف میگه طوری زندگی کنید که در پایان هیچ کس حس پشیمانی نداشته باشد. میدونید که استیو جابز بنیانگذار شرکت اپل هست. استیو جابز به معنای واقعی کلمه یک نوآور بود. دستاوردهای شگفت‌انگیزی هم در زندگی خودش به دست آورد، اما او در پایان زندگیش، زمانی که با بیماری سرطان پانکراس دست و پنجه نرم می‌کرد، در سخنرانی‌های مختلف گفت با وجود تمام موفقیت‌های مالی و حرفه‌ای، زمانی که به پایان زندگی نزدیک شدم، متوجه شدم که ثروت و شهرت نمی‌تواند جایگزین روابط انسانی و وقت گذاشتن برای عزیزانم باشد. او گفته بود من در اوج موفقیت‌های مالی و شغلی هستم، اما در این آخرین روزهای عمرم متوجه شدم که ثروت نمیتواند معنی واقعی زندگی را برای من به ارمغان بیاورد. در تاریکی شب وقتی به دستگاه‌های پزشکی متصل هستم و صدای ماشین‌های مختلف را میشنوم، به یاد میآورم که خانواده، عشق و روابط انسانی چیزهایی هستند که باید در طول زندگی بیشتر به آنها اهمیت میدادم. مارک توین میگه 2 چیز در آخرین روزهای عمر باعث میشه که ما خیلی پشیمون باشیم. این همون تیتر ویدیو هست که در موردش صحبت کردیم. این 2 مورد چیا هستن؟ قبل از اینکه بهش بپردازیم ازتون بسیار سپاسگزارم که روی دکمه سابسکرایب کلیک کنید و اگه مطالب کانال دانشگاه رو مفید میدونید لطفاً عضو کانال دانشگاه بشید که همدیگر رو گم نکنیم و شما عزیزان از ویدیوهای بعدی هم مطلع بشید. مارک توین میگه 2 چیز در پایان عمر ما باعث پشیمونی میشه. اولیش اینه که به دیگران، به خانوادهمون، به عشقمون، به بچه‌هامون کم عشق بورزیم، برای اونها کم وقت بگذاریم، و دومیش اینه که کم سفر کنیم. اگه سعی کنیم که در طول زندگیمون به آدم‌های اطرافمون، دوستان و خانوادهمون بیشتر عشق بورزیم و کنارشون باشیم و همچنین وقتمون رو یه جوری تنظیم کنیم که بتونیم به سفر هم بریم، در پایان عمرمون حسرت‌های کمتری داریم. مارک توین میگه انسان تنها یک سلاح مؤثر داره، اونم خنده هست. وقتی 14 ساله بودم پدرم برای من بیفایده به نظر می رسید، اما وقتی بزرگ شدم متوجه شدم که او تا چه اندازه می توانسته به من کمک کند. در بعضی مواقع اگر سکوت کنیم و هیچ حرفی به زبون نیاریم خیلی بیشتر به نفعمون میشه. اما این مواقع کجاها هستن؟ لطفاً روی این تصویر کلیک کنید و درس‌های مهم چرچیل رو تماشا کنید. شب و روزتون بخیر. امیدوارم که همیشه موفق و خوشحال باشید. به امید دیدار.